هی افسوس، افسوس صد افسوس. آن خنده و شادی های زیر باران، آن دوستی های بی آلایش، زندگی با آسایش، آن همه آرامش در طوفانی غروب کردند، مردند، رفتند، بردند. طعنه بر ما روا نیست، این باران غم بند شدنی نیست. تنها مدهوشی شود فراموشی، وگرنه با غم سوختن یا با تریاک ساختن دردیست برابر. یکی بی خواب می کند و دیگری در خواب. طعنه مزن، ما تاوان غمهایمان را پس می دهیم، زخمی بر کس نمی زنیم. در میان دود سوختن افتخاری نیست، اما گاهی جز سوختن راهی نیست، یاری نیست. سخت در این زخم‌ها را میشه درد گفت، درد و میشه مرگ گفت، مرگ و میشه پایان درد گفت. اگر غمی تو را نکرد ترک، تنهاست تو باید کنی درک. همه گویند تقدیر و سرنوشت، اما برای من حتی تقدیری نوشته نشده است، وگرنه عجیب است چنین تقدیری که خود نداند چه می کند. هنوز بار سفر نبستم و چشمهایم پورسوی نور را می بینند. برایم مجلس حتم گرفته، چگونه فاتحه هیچ بخوانم، چگونه عزاداری کنم، چگونه؟ مرگ، زندگی، هرچی باد بادا، گریه را می گذارم برای روز مبادا. بگذار در شادی غمها جشن بگیرم، بگذار با دردها برقصم، بگذار یادم بره کیستم. در خلوت خویش نشستم، گر کسی پرسید بگو نیستم. زل زده و خیره به چیستی، مگر ندیدی مرده شعر میگوید؟ تعجب نکن در دنیایی که زنده در آرزوی مردن است، مرده هم در حال غم خوردن است. دگر واژه‌ای نمانده تا توصیف کند حال مرا. شعرم آرزوی مرگ می کند. کلمات نامحرم هم شدند و در یک خط و قافیه زندگی نمی کنند. ذهنی که متلاطم و طوفانی است چگونه شعر آرامش بخواند، چگونه ز امید بگوید، چگونه؟ نمیشه خیال آشفته را با افسار غزل مهار کرد. زنده مپندارید مرا، من خیلی وقت پیش مردم در غروب روز بارانی. از خون سردی شماست که نمیدانید زنده کیست، مرده چیست. مرده کسیست که شرمنده زندگی باشد، مرده کسیست که به اجبار روز شبش را تکراروار می‌گذراند. من چون نیم جانی زخم خورده در ظلمت تردیدها، تاریکی آینده در زندان گذشته گرفتارم. چراغ امید خاموش گشته در این تاریکی و خورشید فراموش گشته. من از مردم گریزانم، مردم از من، نمیدانم چرا. اما با دیدن مردم تصویر اجل تداعی می شود. گریزانم از همه، همه را تبر به دست می بینم که به سویم می آیند. شاید تنهایی قلب پر احساس مرا سنگ کرده، شاید قلب آدم ها بی احساسند. نمیدانم، نمیدانم. ترس آینده، بیم شرمندگی، موجهای غم وجود آشفته‌ام را دچار طوفان می کنند. زنده مپندارید مرا،
انگار قرنی پیش مسافر تاریخ بودم و در غروب بهاری هنگام شکوفه دادن چگرد کوچ کرده‌ام. انگار در بهتکان بخت من زیر سایه درخت پیر خوابیده. انگار عمریست بالای پلارکوه بی شکوه ترین سنگ روی زمینم. انگار نخل خشکیده گوندرک منم. من روزی ره گذر این تاریخ بودم، خنده را زندگی می کردم. روزی خوشبختی یار من بوده، روزی من می دانستم در کجای دنیا ایستادم. می دانستم محبت چیست، دوست کیست. روزی نمی دانستم دشمنی چیست، دشمن کیست. انگار در همان هیاهو کودکی جا گذاشتم خوشبختی را. انگار لبخند را به خاطرات کودکی سپردم. و خوشحالی را در غروب یاد به غروب غم دادم. روزگار آن ایام خوش را بخشیدم در مغازه، زمانی که سجاده پرواز کرد، زمانی که آسمان با قطره قطره باران اشک مرا همراهی می کرد، زمانی که زمان سکته کرد، غروب سکوت گریه می کرد. چه کسی تنباد بدبختی را به سوی زندگیم فرستاد، چه کسی خوشحالی مرا به سوی بهتکان برد و غم را به سرزمین وجودم دعوت کرد. چه کسی روزگارم را دگرگون کرد، قلب شکسته را پرخون کرد. باران غروب پر درد شد، ابر سیاه زرد شد. اکنون در برزخ بین مرگ و زندگی عذاب داده می شوم. انگار در قبرستان اندوه دفن گشته‌ام. اکنون زندگی چنان فشاری می دهد که خنده‌های خرده‌ام را بیرون می کشد. اکنون اعمال نامه بدبختیم را به دست چپم دادم و من از ترس آینده و غم عمر برباد رفته پریشان ترینم، ویران ترینم. چگونه فریاد برآرم وقتی گلوم پر از ترب بغض شده؟ چگونه کمک بخواهم وقتی تنها ترین نیم جان این برهوت بی انتها منم؟ صدای شکستن مرا، افتادن مرا، ذره ذره آب شدن مرا هیچ کس نمی بیند. کسی نیست تا بی کسیم را نفرین کند. چشمی نیست تا نظارگر مرگم باشد. دستی نیست تا تاریخ مرگم را به یادگار بگذارد. ای روزگار، از بس نامهربانی به رخم کشیدی که مهربانی یادم رفت. ای روزگار، زخمی دگر مزن که خنجر غم چنان پهلوم را دریده تا ابد زخم تازه از تو کهنه نمی گردد. اکنون حالم چنین است، قصه مردن همین است. نفس تکرار ایستاده، اشک روان خشک گشته، جوانیم به تاراج رفته. همین غم‌ها هستند که مرا به بهتکان غم فرستادند. زنده مپندارید مرا. انگار روح سرگردان عالم منم، آن که محو می شود کم کم منم. دوست غم منم، در آتش جهنم منم. زنده مپندارید مرا. جایی که زندگان نتوانند دروغ و راست و با هم تشخیص بدهند شهر مردگان است. پس زنده مپندارید مرا، زنده مپندارید مرا. شاعر لطیف شارکی. بدرود.